یک کتابی هست به نام سیاست در جوامع توده‌ای، اثر آقای ویلیام، فامیلشو نمیتونم خوب تلفظ بکنم، می‌نویسم براتون پایین. برید این کتاب رو ببینید. حالا اگه حوصله خوندن ندارید مثل من یا مثل خیلی های دیگه، برید از چت جی بی تی خلاصه این کتاب رو بپرسید که وقتی شما دسترسی به اطلاعات رو در یک جامعه برای اقشار مختلف جامعه محدود میکنید، اینا میرن دنبال چی و چه بلایی سر جامعه میاد. باور کنید پایان خامنه‌ای چیز تکراری نیست، پایان قذافی و صدام هم همین بود، هیتلر هم همین بود. آدمایی که فکر میکنن بزرگن اشتباهی بزرگم میکنن. این آخوندا میتونستن تا 200-300 سال آینده رو بمونن اگه هر عید شاخ نمیکردن تو جیب اسرائیل موشک داریم میزنیم. اکبر اسرائیل بگو بره دیگه، بقیه کشور درست بساز. چی بگم والا، در خانه اگه کسی هست یک حرف بس است.